28 جون سال 1914 شاهزاده امپراتوری مجارستان به همراه خانم خود یک جا به بوسنیا رفته بود. او در موتر خود نشسته بود و به همه مردم دست تکان میداد. ناگهان راننده او موتر را به سوی یک کوچه دیگر دور داد. این اشتباه از طرف دریور صورت گرفته بود، اما کی میدانست فقط همین یک دور اشتباه منجر به جنگ جهانی اول می شود. این جنگ باعث کشته شدن 40 میلیون نفر و میلیاردها دلار ضرر می باشد. بیایید ببینیم که یک چرخش اشتباه دنیا را چگونه به جنگ جهانی کشید. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. قبل از جنگ جهانی، یعنی در سالهای 1900، نقشه جهان کاملا متفاوت بود. امپراتوری های بزرگ چون امپراتوری روس، امپراتوری عثمانی و امپراتوری مجارستان وجود داشت. در این بین مهمترین کشور بوسنیا بود که تمام این قضیه از آنجا آغاز می شود. در سال 1908 امپراتوری مجارستان بالای بوسنیا تسلط پیدا کرد و تمام معاملات او را کنترل می کرد. زیادترین نفوس بوسنیا و سربیا را اسلاوی ها تشکیل می دادند. به همین خاطر بین این کشورها همدردی زیاد وجود داشت. این دو کشور به صورت مکمل مثل هم بودند، اما سربیا عضو امپراتوری مجارستان نبود. امپراتوری مجارستان می‌خواست بالای سربیا نیز تسلط پیدا کند و این دو کشور را یکی بسازد، اما مردم این کشورها چنین نمی‌خواستند. اسلاوی‌ها به خاطر این پلان امپراتوری مجارستان خیلی متاثر و قهر شده بودند. خواست آنها این بود که بوسنیا و سربیا باید یکی شوند و یک مملکت آزاد به وجود بیاید که به نام سربیای بزرگ و یا هم یوگسلاویا یاد شوند. اما فعلا بجز از نفرت از امپراتوری مجارستان هیچ راه دیگر نداشتند. شاید امپراتوری مجارستان بالای سربیا حمله میکرد، اما از ترس روسیه چیزی کرده نمیتوانست. چون روسیه نمیخواست امپراتوری مجارستان در این منطقه بزرگ و بزرگتر شود. امپراتوری مجارستان دست دوستی به سوی جرمنی باز کرد و جرمنی را پشتیبان خود قرار داد. روسیه هم از فرصت استفاده کرد و با فرانسه دست را یکی کردند. وطن دوستانی که در بین کشورهای بوسنیا و سربیا بودند شروع به ساختن تشکیلات آزادیخواه کردند. در ابتدا هدف این تشکیلات تظاهرات بر علیه امپراتوری مجارستان بود، اما آهسته آهسته تبدیل به یک تشکیلات نظامی شد و به خونریزی شروع کرد. در همین زمان یک تشکیلات دیگر به وجود آمد که نام بلک هند را بالای خود گذاشته بودند. هدف این تشکیلات تنها و تنها آزاد ساختن سربیای بزرگ یا هم یوگسلاویا بود. برای به مقصد رسیدن خود آماده کشتن هر کسی بودند. در این بین یک جوان 19 ساله به نام گاوریلو پرینسیپ نیز وجود داشت که همیشه خواب آزادی یوگسلاویا را میدید. او نیز شامل تشکیلات بلک هند گردید. همه اینها شب و روز سخت تلاش میکردند تا دریابند چگونه امپراتوری مجارستان را از بین ببرند و انتقام خود را بگیرند. این تشکیلات چندین بار قصد جان مقامات مجارستان را نیز کرده بودند، اما به هیچ صورت خلاصی از مجارستان نداشتند. کمی به سرعت میاییم به سال 1914. در این بین به اینها خبر رسید که شاهزاده مجارستان آرشدوک فرانس فردیناند از بوسنیا دیدن میکند. این شاهزاده به زودی پادشاه امپراتوری مجارستان میشد و نقشه تسلط بر سربیا نیز از همین شخص بود. اعضای تشکیلات بلک هند باید به هر صورت جلو پادشاه شدن این شاهزاده را میگرفتند. با شنیدن این خبر اعضای این تشکیلات خیلی خوش شدند. در ذهن آنها یک پلان خیلی خطرناک شکل گرفت. از همه اولتر در مورد خط عبور و مرور شاهزاده معلومات پیدا کردند. معلوم شد که شاهزاده برای افتتاح موزیم به مرکز شهر می رفت. پلان این بود که 3 تن از اعضای این تشکیلات در موقعیت‌های مختلف بین مردم پنهان شوند. زمانی که موتر شاهزاده از پیشروی هر کدام این 3 نفر بگذرد، او شخص باید اول بالای موتر بم به دستی بیاندازد، بعداً تابلت خودکشی را خورده و خود را به دریا بیاندازد. هدف این بود که بعد از کشته شدن شاهزاده قاتل او نیز باید بمیرد. اگر تابلت خودکشی کار نکند، زمانی که خود را در آب بیاندازند خواهد مرد. این چنین صرف به این خاطر میکردند که بلک هند یک تشکیلات مخفی بود و آنها نمیخواستند که هیچ کس درباره پلانهای آنها بفهمند. زمانی که تشکیلات پلان خود را میساختند، طرف دیگر گاوریلو پرینسیپ یک پلان سوی قصد جان شاهزاده را طرحریزی کرده بود. 28 جون سال 1914 این روزی بود که این پلان را باید عملی میکرد. اما ساختن پلان خیلی آسان است، اما عمل کردن با آن دشوار. اشخاصی را که این سازمان فرستاده بودند تا حال تجربه چنین کار را نداشتند. زمانی که موترهای شاهزاده از پیشروی مردم میگذشت، نفر اول
از دست ترس زیاد بم به دستی را انداخته نتوانست. کم موترها نزدیک نفر دوم شدند. او نیز خیلی ترسیده بود و موفق نشد. حال تمام مسئولیت بالای نفر سوم بود. او هم خیلی با عجله بم را پرتاب کرد. بم از موتر شاهزاده دور در عقب موتر دوم در بین مردم افتاد که 20 نفر زخمی شدند، اما به شمول شاهزاده هیچ یک از اعضای این کاروان آسیب ندیدند. نفر سوم بعد از انجام این کار تابلت خودکشی را خورد، اما به خاطر فرسوده شدن تابلت هیچ اثر نکرد و جان او را نگرفت، بلکه کم دلبد شد. بعد از همین کارها او طبق پلان به طرف دریا پرید، اما شاید امروز قسمت این آدم خراب بود، چون که در این موسم آب دریا خیلی کم شده بود. پلیس سر موقع رسید و این شخص را دستگیر کرد. به همین صورت نقشه قتل شاهزاده از بین رفت. اما جالبی داستان تا هنوز مانده. تا هنوز هم گاوریلو پرینسپ در ماموریت مخفی خود به سر میبرد. بعد از انفجار پلیس شاهزاده و فامیل او را با خود به یک جای امن بردند. شاهزاده به شهردار بوسنیا شکایت میکند که ما آمدیم به شهر شما و شما از ما با بمب استقبال کردین. زمانی که به شاهزاده گفتند 20 نفر زخمی شده، او عاجل برنامه خود را تغییر داد و به جای رفتن به موزیم برنامه به سوی بیمارستان تغییر یافت تا از زخمیان این رویداد دیدن نماید. اما تغییر در این برنامه را با دریور شاهزاده در میان نگذاشتند. شاهزاده با خانم خود دوباره سوار موتر شدند و به طرف بیمارستان روانه شدند. طرف دیگر گاوریلو پرینسپ در مسیر موزیم منتظر موتر شاهزاده می باشد. در همین وقت موتر شاهزاده به طرف موزیم دور می خورد، چون دریور نمی دانست که باید به شفاخانه برود و طبق برنامه قبلی به طرف موزیم دور خورد. بسیار به زودی کارمندان به دریور درباره برنامه میگویند و باید موتر را دوباره به سوی بیمارستان دور داد. زمانی که موتر به طرف عقب حرکت میکرد سرعتش خیلی کم شده بود و برای گاوریلو پرینسپ از این کرده موقع خوب پیدا نمیشد. او اسلحه خود را میکشد و فایر میکند. شاهزاده و خانم او هر دو در همان لحظه کشته می شوند. زمانی که خبر مرگ شاهزاده به پادشاه مجارستان می رسد، او خیلی خشمگین می شود و بالای سربیا حمله می کند. طرف دیگر که روسیه از قبل سربیا را حمایت می کرد، فکر کرد که امپراتوری مجارستان می خواهد بالای سربیا تسلط پیدا کند و با پشتیبانی سربیا علیه امپراتوری مجارستان ایستاد می شود. در آن طرف جرمنی که از قبل متحد مجارستان بود، به حمایت از مجارستان علیه روسیه می آید. همین چیزها را دیده فرانسه که در اول بی‌طرف بود، او نیز با روسیه یکجا شده و بالای جرمنی حمله میکند. در ضعیف سازی امپراتوری عثمانی، روسیه و فرانسه و انگلستان نقش عمده داشتند. به همین خاطر بر علیه اینها با جرمنی همدست میشوند. انگلستان نیز که در این ضعیف سازی نقش داشت، پس او نیز متحد فرانسه شد. رفته رفته ژاپن و آمریکا نیز در این بین دخیل میشوند. صرف به خاطر یک چرخش اشتباه جنگ جهانی اول شروع می شود. گفته می شود که اگر او روز موتر شاهزاده و چرخش اشتباه را انجام نمیداد و شاید کشته نمیشد و به همین سبب جنگ جهانی اول نیز صورت نمی گرفت. صرف به خاطر کشته شدن یک نفر در جنگ جهانی اول 40 میلیون نفر کشته شدند و به خاطر همین رفت آمد سربازها از یک کشور به کشور دیگر، انفلوئنزای اسپانیایی نیز انتشار یافت که حدود 50 میلیون نفر را از بین برد. و اگر درباره خسارات مالی کشورها و دولتها تخمین بزنیم، شاید قادر به آن نباشیم. برایتان یک چیز جالب را بگویم که آتش بس جنگ جهانی اول در 11 نوامبر سال 1918 امضا شد، یعنی 11/11/18 و نمبر موتر شاهزاده نیز 11/11/18 بود. آیا واقعا این یک اتفاق است و یا هم پشت این کدام دسیسه بزرگ است؟ منتظر نظریاتتان در بخش کامنت هستیم. تا هنوز فکر کردید که در کتاب گینس کدام جنگ لقب کوتاه‌ترین جنگ جهان را دارد؟ اگر تا هنوز نمیدانید روی این ویدیو کلیک کنید و اگر تا حال چینل ما را سابسکرایب نکردید لطف نموده سابسکرایب کنید و با دوستان خود شریک سازید.